اعجوبه خلبانی جهان، نادر جهانبانی، مردی که عقاب آسمان ها بود. نادر جهانبانی سپهبد خلبان نیروی هوایی شاهنشاهی ایران و معاون فرماندهی آن، معروف به ژنرال چشم آبی بود. وی بنیانگذار سرپرست تیم آکروجت تاج طلایی است. از او به عنوان یکی از بهترین و برجسته ترین خلبانان نام میبرند. نادر جهانبانی دانش آموخته دانشگاه خلبانی نیروی هوایی روسیه و آموزش دیده دوره‌های خلبانی جنگنده‌های جت از آلمان بود. از وی به عنوان یکی از محبوب ترین چهره‌ها بین پرسنل نیرو هوایی ایران یاد می شود. نادر جهانبانی در 27 فروردین ماه سال 1307 در تهران زاده شد. او پسر امان الله جهانبانی از شاهزادگان قاجار و فرماندهان ارتش شاهنشاهی با درجه سپهبدی است که وزیر و سناتور مجلس سنای ایران بود. مادر وی هلن از مهاجران روس است. نادر جهانبانی در 18 سالگی وارد دانشگاه خلبانی نیروی هوایی روسیه شد. پس از اتمام تحصیلات وارد نیروی هوایی ارتش ایران شد. پس از آن نادر جهانبانی برای آموزش دوره خلبانی هواپیمای جت راهی آلمان شد. وی در آلمان با لیدر تیم آکروجت آمریکا آشنا شد و از او فنون آکروباسی هوایی با هواپیمایی جت را فرا گرفت. نادر جهانبانی پس از بازگشت به ایران نخستین تیم آکروجت ایران را در سال 1958 تشکیل داد. نخستین تیم آکروجت تاج طلایی تشکیل شده بود از محمد خاتمی، نادر جهانبانی، امیر حسین ربیعی، عبدالحسین مینوسه‌بهر و سیامک جهانبینی. پایه‌گذاری تیم آکروجت تاج طلایی در سال 1337 و پس از ورود اولین هواپیماهای جت در ایران آغاز می شود. اما پیش از این در سال 1334 14 خلبان برای دوره‌های آموزش پرواز با جت به پایگاه هوایی آلمان اعزام شدند. از این عده 9 خلبان پس از اندک زمانی به ایران برمیگردند. اما نادر جهانبانی به همراه سیامک جهانبینی، محمد خاتمی، امیر حسین ربیعی و عبدالحسین مینوسه‌بهر برای دوره‌های تکمیلی در پایگاه باقی میمانند. این عده در همان زمان ایده تشکیل تیم آکروجت را میپرورانند. پس از بازگشت و تأسیس تیم، جهانبانی سرپرست تیم آکروجت تاج طلایی ایران در سال 1337 می شود. 1 سال پس از تشکیل تیم آکروجت تاج طلایی در مسابقه‌ای با حضور نیروی هوایی ایران، نیروی هوایی آمریکا و نیروی هوایی بریتانیا، تیم ایران مقام نخست را به دست آورد. تیم آکروجت تاج طلایی ایران تا زمان انحلال آن، یعنی در بهمن ماه 1357، جزو قدرتمندترین تیم‌های آکروباسی هوایی با هواپیمای جت در جهان بود که در چندین رقابت بین‌المللی مقام‌هایی را نیز کسب کرد. اگه از این ویدیو خوشت اومده و میخوای بدونی بعد از انقلاب چه اتفاقی برای این فرمانده بزرگ افتاد، حتما تا آخر این ویدیو رو تماشا کنید. نادر جهانبانی در بامداد 22 اسفند سال 1357 در زندان قصر به حکم صادق خلخالی، حاکم شرع وقت، تیرباران شد. وقتی جهانبانی را برای محاکمه آوردند، کاغذی بر گردنش انداختند تا جرمش را بنویسند، اما او جرمی نداشت. کسی هم پیدا نشد شهادت دهد که او جرمی انجام داده است. پس روی کاغذ سفید نوشتند: سپهبد نادر جهانبانی، عامل فساد. انوشیروان فرزند نادر جهانبانی
در زمان وقوع انقلاب اسلامی 30 ساله بوده است. او که برای تحصیل به آمریکا رفته بود، پس از کسب بالاترین مدرک خلبانی در آمریکا به ایران بازگشت و تا زمان وقوع انقلاب مدیر شرکت هواپیمایی ایر تاکسی بود. او نیز 1 هفته پس از تیرباران سپهبد نادر جهانبانی دستگیر شد و 5 ماه را در زندان گذراند. انوشیروان جهانبانی درباره اینکه چرا پدرش مانند بسیاری از ارتشیان با وقوع انقلاب از ایران نرفت، اینگونه پاسخ می‌دهد: اتفاقاً آن موقع من به پدرم خیلی اصرار می‌کردم که از ایران خارج شود، چون هواپیما هم در دستمان بود. هم از راه ایران ایر و هم با هواپیمای خودمان می‌توانستیم از ایران بیرون برویم. ولی پدرم همیشه می‌گفت من سرباز این وطن هستم و وظیفه‌ام این است که در اینجا بمانم. می‌گفت امکان ندارد مملکتم را رها کنم. حتی وقتی که شاه رفت گفتم از ایران خارج شویم، اما گفت نه، وظیفه من است در این مملکت بمانم. با رد این پیشنهاد گفت من کاری نکردم که به خاطر آن بترسم و بخواهم فرار کنم و به هیچ عنوان قانع نشد که از ایران برود. فکر می کنم اگر از ایران رفته بود هر روز زجر می کشید. جای پدرم در ایران بود. انوشیروان جهانبانی درباره پدرش گفته است: یک نوشته‌ای با دستخط پدرم وجود دارد که از ما خداحافظی کرد. یک چیز دیگری هم داریم، ساعتی که پدرم در دستش بود و الان دست من است و این با ارزشترین چیزی است که من در این زندگی دارم. ممنونم که تا پایان این ویدیو همراه من بودید. ایران پر از قهرمانانیه که ما تا ابد بهشون افتخار میکنیم. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید، خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیتمون حمایت کنید.